زبر ق را یا زیر ری قریبا دو زبر بن قریبا وقف قریبا کاف زبر ک را یا زیر ری کری میم دو زیر من کریم وقف کریم میم زبر ما جیم یا زیر جی مجی دال دو پیش دن مجید وقف مجید میم پیش مو حیا زیر حی محیط دو پیش تن محیط وقف محیط نون زبرنا عین یا زیر عی نعی میم دو زیر من نعیم وقف نعیم یا زبر یا تا یا زیر تی یتی میم دو زبر من یتیما وقف یتیما یا زبر یا سین یا زیر سی یسی را دو زبر رن یسیرا وقف یسیرا را پیش رو واو یا زبر وی روی دال دو زبر دن رویدن وقف رویدا قاف پیش قو را یا زبر ری قری شین دو زیر شن قریش وقف قریش عین یا زیر عی شین زبر ش عیش تا دو زیر تن عیشت وقف عیشة حمزة لام زبر ال میم واو زبر مو المو حمزہ الٹا پیش او المو دال زبر دا الموعودة تا پیش تو الموعودة وقف الموعودة میم واو زبر مو ضاد واو پیش ذو موضوع عین زبر ع موضوع تا دو پیش تن موضوعة وقف موضوعة میم زبر ما واو الف زبر و موا زایا زیر زی موازی نون پیش نو موازینو ها الٹا پیش ہو موازینه وقف موازینه یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای زال دو زیر زن یوم اذن وقف یوم اذ